کمای گل سلام بلیس کرن کسته شما منگرین ما درو سولانا را کسته مو پروموشن چه شما را کسته نشو میدم که مو منی ویبسایت خود چسته بیسیکلی ما کسته گو چیز را ادورتایز یا پروموت نمونم مقصدی چینل از ما یا مقصدی که ما درو چیزار جور مگو چیز است که منی زیاد بگیری و او زود گذر نباشه بلکه هر کس مطابق هر لیول است اونا ضرور گو چیز از منیش کست یاد بگیره مقصد از ما کست یادگیری و آگاهی است مقصد از این ویدیو و هر حال خوزی مو کست چیز میتن یاد بگیره ما میخوایم شما کست توجه کن طرفی تای اسکرین کست همین که ترانزکشن پر سکند کست که فی الحال ما مطابق اسکرین که درو لایف درو میگن مطابق درو چینج میشه چرکی سکند کست چینج میشه فی الحال ما کست 2783 میگرنم این مطابق نال مزید چینج چرکی پر سکند است ترانزکشن کست چینج میشه به هر حال مو تر گفتم میتونه که سولانا کست می که در که مو درو تو منی ترانزکشن ازی کست مور دن 2600 است یا مطابق مو بگی که 2600 بالا است چرکی مو میگنی ترانزکشن بعد اوقات 2800 است بعد اوقات 2700 است بعد اوقات 2790 چیز است خلاصه سکند ترانزکشن کسته چینج میشه مور کستما میخواستم که شما بلیزو کسته توجه کنین و توتال ترانزکشن چه خو مو میگرنی که تقریبا ما که درو میگرنم منی بیلیونز است تقریبا 60 بیلیون که ما درو میگرنم چرکی 6 صفر میلیون میشه از بعد کسته مو تقریبا ما 8 صفر میگرنم مگر ما صحیح میخوام و از او کدام امپورتنت کسته دیگه تا اینی طرف مو درو تو کنی که مطلب تو ایوریج کاست پر ترانزکشن میده چرکی ترانزکشنز کسته کاست در و ما کسته میخوایم یک چیز دیگه هم کسته در مقابلش کسته بیرم و شمور بگی از بعد کسته ما دوله مین تاپیک خبرم خوب اینال کسته در مقابل ازی کسته اگر شما انتر بینک کی ترانزکشنز میشه کاست ازو کسته چند میشه خوب مطابق این یک آرتیکل است که مطلب ما کسته مطلب یک اپینین امروزنا آرتیکل است که متعلق دمزی روزایی که کانفلیکت میشه در مابین روسیه و مابین اوکراین کسته و ملکا کسته خاص طور پر یورپی یونین کسته و امریکا درو که اینایی که مطلب قد روسیه مخالفت که مطلب بله اوکراین که حمله کرده دیگه اینا کوشش نکرد سانکشن کنه یک پارتش کسته می است که سویفت ولی چیزا کنم ما خوب مقصدی است که مطلب کاست ترانزکشنز را کسته این عددات تو مطلب من اینتر بینک کی تو تروی سویفت که استعمال منه وقت که تو از یک بینک به دیگه بینک کی پیسه رای مونی یا تو گو ترانزکشن کی مونی اور کسته سویفت کسته کاست مونه کاست ازو کسته 25 تا 35 دلار پر ترانزکشن است مطابق 2018 رپورت کسته مطلب 2018 که مطلب رپورت شده 25 تا 35 دلار البته کاستی زی که مطلب ترانزکشن میشه انتر بانک ترانزکشن میشه دیپند منه از یک ملک به دیگه ملک مثلا اینا اگر تو منی گو ریزا ملکا کی رئی منی مطابق از آرتیکل بیل که استعمال طرف تا بیرم که مطلب شما که استعمالش تو کن مستنی نال مگه برای چند ریزا ملکا یا اونایی که منی زی کی جنگ مونه کاست ترانزکشنز که است دمنی 20 تا 30 دلار نه بلکه او د حساب پرسنتیج ماینال مثال طور پر مطابق ورلد بانک د 2020 کاست ترانزکشن یا ریمیتنسز یعنی پیسه که مردم از برو د سیریه ریم کده تقریبا 23% رسیده بوده یعنی تقریبا اگر شما $100 کو کس سیریه ریم کده که کار او سیریانس که ملک برو بده اونا که کار کده که ریم کده ترانزکشن کس 23% مطلب کس $23 پر $100 کس و همه تر کس برای انگولا کس که یک دیگه ملکی افریقایی که جنگ زده 22% بده همزو خاطر کس مگم نه که مطلب کاست ترانزکشن کس دیپند دبلی ملک کس مثلا این حال کس اوکراین رم کس منی زیده که مثلا کسته اوکراین ریچ کورید نام کده خاطر ازی که یخو اوکراین کسته های فنتک کسته کریپتو کرنسی ها کسته منیش زیاد بوده مطلب اونا کسته زیاد دی چیزا هر کسته استعمال کده خو دیگه کسته امپورتنت مطلب اینی چارت است د منیزی کسته درو موگه که مطلب اینی بلیک لاین که شما درو میگنین که استی بال رفته تقریبا کسته تا یکونیم صدر رسیده مطلب اینی 2020 است 2022 مو درو نمیگنی مطلب از 2020 را کسته درو کپشل میزنه مطلب ترانزکشن سنت مطلب والیو مزو کسته بال رفته
چیزا کسته لیکن اکتیو کارسپاندنت کہتے ہیں مطلب میسیجنگ کسته او کسته تعرفته یعنی مقدار پیسه کسته بال رفته مقدار چیزا کسته میسیجینگ کی طور ازش چرکی مطلب سویفت یک میسیجینگ سیستم است تا مطلب این یک چند چیزا بود که ما میخواستم کسته شما درباره سویفت کسته بگم و اینال کسته ما طرف میرم که آخری پاراگراف از مطلب شما ما چیزا اونم که شما خودونایی که خوانده میتونه خودون چی مطلب یک بار بخونه مستنینی چیزا تایتل شده بله دبال است شما گرفته خود چون که استخوانده میتونین مقصد از ماست که ما مطلب میخوایم تاپ گبایشی مطلب مین پوینتش که است که ما میخوایم بگم و او است که مطلب نام گرمو که است مطلب تقریبا تمامی لابی یوکرینین لابی کی دمنه یورپین یونین است یا من نیتو است یا د امریکا است مطلب درو پریس کدری یورپین یونین کی مطلب برای چیزا که است برای رشیا که است از خاطر ازی کی او دبل یوکرین حمله کرده ولی ازی که است ایر از من سویفت سیستم که است برو بدر کنه سنترال بانک از اور که است بس این مطابق از این آرتیکل که است اپینین ازی که است چرا درو که است اینا رزیست کنه مطلب تمامی بینکاش نکده فی الحال یک چندن بینک رکسته اینا از من سویفت برو بدر کده سویفت سیستم بدر کده و ایم گای کسته اگر مو رشر توتالی از من سویفت سیستم برو بدر کنی و کسته خودی سویفت سیستم رکسته نقصان بده یک وجهش همیه که ما مطلب چارت نشو دادم که مطلب غریب ملکا کسته تقریبا من زی سویفت سیستم ایج نیه اونا کسته اونا کسته کاست کافی زیاد است الان که من سویفت کسته تقریبا 11000 فاینانشل انستیتیوشنز مقصد که مو فاینانشل انستیتیوشنز میگه صرف بانک نی است دیگه اداره هم است منیش مثلا و اداره کی منی مینیجرز است یا فر مثال کسته اونایی که مطلب ویلث مینیجرز است خلاصه به هر حال نمیخوایم من دیتیلش هست برم صرف همین قصد که مطلب 11000 فاینانشل انستیتیوشنز و 200 ملک کسته سویفت لینک است دیگه اگر فرم سال رشیا از منیزی کسته برو بدرمشه منیزی کسته این نقصان از این میشه که مطلب نمیتونه ترانزکشنز که دیگه ملکا کسته کنه خب در مقابل از او کسته رشیا کسته از خود یک دانه سیستم کسته نه کسته کوشش کردن جور کردن چر کی این سانکشنز که در اون عقب میزنه مثلا امروز نه کسته ما درو گپ شمیست می امروز نه نیوز رپورت کسته تو کنی دوباره سانکشنز کسته ما خوانی مثلا نه اگر امروز شما کسته سویفت گوگل کن ما مطلب نه گوگل کدام اینجا تقریبا 1243 شاوسته دیگه این حال مطابق قضیه کسته مطلب اینم کسته مختلف تایم نیوز شما ما درو بله گوگل میگرم فرم سال ده این پی آر کسته 23 घंटे پیش کسته گفته و لیتست کسته د گارډین است که 14 منیت پیش بزمت رویتر کسته یک دنه دی یاد ده که نیم घंटे پیش کسته به هر حال مختلف چیزا کسته درو گپ شمیز نه که مثلا تمامی از ما درو ایر مگه که وایت هاوس کا دی یو کسته درو کنسیدر منه که مطلب سلیکتد بانکی رشیا پرو بانک شنه مطلب چند نه بانک شرکت که اونا کسته از منی سویفت سیستم کسته ریموو منه برو بدر منه به هر حال دیگه این مطلب اول نه دفنی از پیشم کسته مطلب سویفت کسته مطلب دمکیات داشته که چیزا کسته رشر از منی سویفت چیزا کسته برو بدر منی دیگه مزو خاطر کسته رشیا کسته کوشش کرده که خود چی کسته از خود یک آلترناتیو کسته سیستم کسته جور کنه دیگه این حال مطلب ما میخواستم ما یک چیز دیگه هم کسته درباره نیوز بگم ما کسته چیزا کردم مطلب تقریبا میگن که مثلا رشیا که دبل اوکراین در حمله کردن ایز مطلب ایز چیزا کسته دیگه از کلانترین هتیار شکسته که میخواد کسته خلاف رشیا استعمال کنه و کسته سویفت است خب بس سوالی است که مطلب سویفت او چیز است که مطلب این قسمت پاورفول که تور کست و ویپنایز منی از تولی وار کست تو استعمال منی یک ملک خلاف یک ملک دیگه یا پورا یک بلاک رنگ یورپی یونین یا نیتو اور کست خلاف گو ملک کست اور استعمال منه
دیگه همزو خاطر که است ما شمور توقع از است که خودون شم که است به خانین خوب دیتیل که است ما مطلب ویکیپیدیا ریسورس منم چر کوشش نو گایدنس که است یک ټاپیک رو بگم یک سورس رو بگم که است او جنرال باشه و براد باشه د منیزی که است سوفت مووینگ ان که است یک بلژین بیسد که است کوآپراتیو سوسایتی است که د منبعین بانکا و فاینانشل انستیتیوشنز است به هر حال مطلب که است دودن بانک رکست اینا لینک مونه یک بانک از دیگه بانک تو مطلب گو ترانزکشن منی اینا میسیج مونه دغول که مطلب رسید یا گو چیز که است کمپلیت شد و اگر بانک یا گو ترانزکشن که است قد دیگه لینک نماشه فرانسال یک ملک بانک قد دیگه ملک لینک نماشه بزنا ایز میدل مین یا ایز انترمediیری که است اور یوز مونه اور که است لینک دلجی مونه بانکار که است تری थर्ड पार्टीज के इस्ते यहाँ तक थ्रू वो बैंक आहे की कधी देख लिंक या वो इंस्टीट्यूशंस कधी देख लिंक बहरहाल या गो तर सिस्टम असता कि मतलब थ्रू इजी के तू पैसा एक बैंक दिगर बैंक के पैसा रही मैं तना के बरेश के हम जो खातिर मतलब ट्रेड के मुशा द वर्ल्ड लेवल के मतलब कारोबार के मुशावर के आसान कर चर कि तू ट्रैक में तने व एक सिक्योर व चीज़ा सिस्टम असता हो ما این مطلب منی زی درو مو گورم ما مطلب ریپیټیشن مشه که مطلب ما بگم که مگه سویفت که است لینک منی 11000 فاینانشل انستیتیوشنز را د 200 ملک ها منی 200 ملک ها و ټریټوریز که است و تقریبا که است سالانه و یک روز پر روز مطلب که است ما خاص سالانه کو اون اوریج که است 32 میلیون زاد میسیجز که است پر ډے مشه مطلب لیول ترانزیکشنز را که است این امپورټنت ما کی ویډیو مطلب شروع کړم ماش مور که است چیزا را وردم مثال سولانا آوردم که سولانا که است یک دنا بلاک چین است یا دیسنترالایزد است مطلب ما ټاپیکا ټوک بنم خبرم که مطلب میتونه گو د لاست نو نای که مطلب خبر نیه مطلب ما خالی واپس مادم میخواستم که است کمپیر کنم ترانزکشنز که است مطلب سویفت کی ترانزکشن مونه پر ډے مطلب یعنی منی 24 hours که است more than on average که است average مطلب میتونه زیاد باشه از اینکه میتونه کم باشه 32 میلیون میسیجز پر سکند میشه یعنی 32 میلیون ترانزکشنز پر ډے بخشش باشه 32 میلیون اوور 32 میلیون ترانزکشنز که است پر ډے که است میشه دیگه که است دیگه انزی شما مطلب اندازه زده میتونین اهمیت زیر که مطلب چقدر هیوی لودی چیزر که است ترانزکشنز که است نه دمنی 24 hours که است من در مقابل ازو که است سولانا را که مومینگانی توتال کی شده اونجا مطلب 32 میلیون اوور 32 میلیون پر ډے شد مطلب یک دنه بلاک چین مقابل ازی دیگه بلاک چین هم است مطلب اینال که است تقریبا مومینگانی درو این توتال کی کدا ترانزکشن 60 बिलियन कदा व पर सेकंड के मतलब एक ट्रांजैक्शन के मुना वो 2000 मतलब के استاز 2000 ما कम पेशतर माशमोर गुफ्तादम लेकिन आल तो तकरीबन के استاز कम पेशतर 2000 तामाते बाज बकाज 2000 ज्यादा शो बाज बकाज 2000 دیگه ना के است ما कास्टरम गुफ्तम डॉलर कास्टरम गुफ्ती पर चीज़ा के است की मतलब मने स्विफ्ट सिस्टम या मने इंटरबैंक कास्ट चंद बले ब्लॉकचेन के است चंद ट्रांजैक्शन पर सेकंड چقدر است टोटल ट्रांजैक्शन چقدر است خب چرا این ذکر که است مو درو که است منیزی که است منی یال مطلب شما سویفت هم فهمیدین نیرم فهمیدین که مطلب که است از طول استعمال ونه که است یک بلاک یا یک دانه تقدر ملکی مثل امریکا وری که مطلب دلار که است دوره پوره دنیا هم شو و دیگه ملکا برازی که خودون خود سکیور کنه اونا که است از خودون خود جور مثلا رشیا که است از خود سیستم که است داره که د منیزی که است ما مطلب نام زی کست چر کی دمنه رشین زستا برای اسم کست مطلب سخت است لیکن مختصر شی SPFS یا تین انگلیش کست سیستم فار ट्रांसफर ऑफ फाइनेंशियल मैसेजेस کست लेकिन ये कस्ता फिलहाल दमने खुद ही सिर्फ मने खुद रशिया अस्ते कस्ता जमने रशिया ब्रो कस्ता तवाली इस्तेमाल हम शमज खातिर कस्ता कत स्विफ्ट कस्ता मुकाबला न मेतने ना मिसाल तौर पर ना मगा कि अवलना ट्रांजैक्शन की दवले जी रशियन सिस्टम बले नेटवर्क अजी के शुदा वो तो बरिज तथुरी एक तने नन बैंक शुदा मतलब एक इंस्टीट्यूशन की बैंक ना बदावरम कस्ता 2000 अबदश्ता मने मार्च 2018 कस्ता तकरीबन 400 इंस्टीट्यूशन
اینستیتیوشن کسته موستلی بانک پارت یزی نتورک بوده و ای بانکار داچم باشه که موستلی کسته رشنز است ای فیلال کسته درونی رشیا است در مقابل ازو کسته چاینا کسته کوشش کرده چاینا هم کسته از خود توی الटरनेटिव سویفت داره که اور کسته مگه چاینا بیسد کراس بورڈر انٹر بینک پیمنٹ سیستم کسته شما مطلب این میتونن کلیک کنن اور کسته بخوانین کسته CIPS سیستمی کسته از چاینیز است و منی چاینیز نه صرف منی خود ملک کسته کردن و اینا کسته درو کوشش مونه که دیگه ملکارم لینک بده و میتر کسته رشیا و چاینا کسته میخوای یا دو لینک بده به هر حال مطلب یک کو الटरनेटिव است که مطلب درو چاینا و رشیا کسته درو دم کوشش مونه د مقابلی سویفت کسته ډیولپ کنه دیگه موضوع خاطر کسته وقت که مطلب یورپین یونین کسته یا یورپی ملکا کسته و همی تر امریکا کسته زیاد دلش میخواه که مطلب رشیا کسته اکانومیش هرت کنه و اور کسته از منی گلوبال سیستم کسته از منی گلوبال اکنامیکس از منی گلوبال ترید کسته شر برو بدر کنه تاکه مطلب پیشی پیسه نمونه اور هرت کنه لیکن ما گفتم که مطلب ایز ان الटरनेटिव نداره خودون چه بلنا و همی تر کسته کریپتو کرنسی هم کسته ما موقع زب کب یوکرین هم زدی که یوکرین کسته تقریبا منی سویفت و قضا رول دانه منه چرکی منیزو کسته فینتک یا مطلب کریپتو کرنسی کسته الटरनेटिव رول کسته میده خوی نالی چرا مطلب کسته مطلب امریکا کسته در برشی مشکل میشه که مطلب اگر رشیا کسته از منی چیزی برو بدر کنه یک ریزن چی میشه که مطلب هرت مونه شورت ترم کسته اینار هرت مونه اکانومی از نار لیکن اگر اینار کسته مجبور کرد چاینا کسته قدرشیت طرفی چیزی از خود کسته رفتن اینا کسته از خودون خود دیولپ کردن اینش کسته ما برایشون بایرم اینش کسته اینا کسته از خودون خود امو سیستمای الटरनेटिव از خودون خود بیلد کرد و چاینا و قدرشیت دیگه خود لینک داد و اینا الटरनेटिव سویفت کسته برو بودم شی قزود خونم شد منی آینده سالها اونا میتونه امی قز ماسیف مطلب کلان پیمان ترانزکشن پر روز اگر اینا بیتنه بیرسه مطلب اینا کسته گلوبال دامیننسی امریکا و یورپی یونین را کسته بسیار کمزور بسیار هرت نمانم کم ریپلیس مونه لیکن بسیار کسته حد کمزور مونه امزی خاطر اینا نمیخواه کسته اونا توتالی از بلی سویفت برو بدر کنه رشیا و ملک کی نمستن اینالی اکسپورت رشیا کسته اینش کسته داده که 341 بیلیون دلار کسته پار سال بده و ایمپورت کسته 219 بیلیون دلار بده دیگه امزو خاطر کسته اینا نمیخواه که برو بدر کنه چرکی کافی کٹائی اماؤنٹ است بجا گریر تو چاینا را منیز انکلود کنی ایران اور ملکا که اکانومی شریزه سایز شریزه خویزی ہے کہ مطلب تو از منی سویفت سیستم برو بدر کنی گلوبل اکانومی را ہرٹ نمونه لیکن اگر چاینا و رشیا برو بدر کنی نه صرف گلوبل اکانومی را ہرٹ مونه لیکن چرکی اونا هم از لحاظ ٹیکنالوجی که است پیش هم از لحاظ ذخایر انرژی کی دارن و هم ترانزکشن کی قد دنیا مونه و دنیا که است مجبور مشسته است لینک کنه و در مقابل سویفت و مقابل از برامزو خاطر که است اینا نمیخواه فی الحال کسته رشیا و چاینا از منی سویفت برو بدر کنه تاکه اونا منی سویفت باشه تاکه سیستم کارآمد میتر بوم نه و یک کسته دیولپ شده بوره خب خو سویفت رینال کسته مو مین گپ خو گفتی مین نیوز رم گفتی که مطلب چی اهمیت دارم مثلا ما کسته سولار رم کسته شمور اگزمپل شوم دادم ترانزکشن رم کسته ما دادم بزنال کسته ما میخوایم کسته در مقابل ازی یک چند چیزای دیگر هم تاچ کنم یک چیزی است که خب این سویفت سیستم که آماده و همی تر که مطلب موقع به کریپتو کرنسی ها یا بلاک چینز تکنولوژی ها میزنیم بیسیکلی مو فرق بلاک چین قد ازوی است ما دوباره اینجا بیارم فرق بلاک چین قد ازوی است که دیسنترالایزد است سویفت والا سیستم سنترالایزد است متر که معنی شد و چیزا که است و متر الटरनेटिव هم که اونا منا مستنال که است رشیانز والا الटरनेटिव که منا ای بیسد اون سنترال بانک رشیا است و متر چاینا که خود که منا و بیسد اون سنترال چیزی است بزمو تر که است هر ملکا که است درو کوشش منن که اوناس خود دیجیتال کرنسی داشته باشه که بیسد اون سنترال بانک از نباشه سنترال بانک دیجیتال کرنسی ها که است و منیزو کو چاینا آلریدی که است دیجیتال یوان که است برو بدر کرده
دیجیتال یوان کسته مطلب یامی طرف مثل زو کسته امریکا درو سوچ نه که مطلب دیجیتال یو اس دلار کسته برو بدر کنه بیسد آن سنترال بانک کسته دیگه چیزا کسته مطلب سنترال بانک های دیگه ملکام کسته برای کسته درو کوشش کنن که اونا برو بدر کنه اونام کسته میتونه ایز ان آلترناتیو سویفت کسته جور شنه که مطلب تو ترانزکشن منی ریزن چیز خاطر ازی است که تمامی دنیا کسته تقریبا تمامی کمپیوترز دارن یا لپتاپز دارن یا فر مثال موبایل فون دارن اسمارت فون مطلب منی ازما که اونا کسته د اینترنت لینک کسته هم تبلتس است مختلف دیوایس ها داره که اونا د اینترنت لینک کسته و تروی زی کسته تو میتونی کسته دیجیتال کرنسی ها کسته بگیری یا بیدی کسته قدیک دیش کسته یک دیجیتال کرنسی گفتم که ما گفتم سنترال بیسد آن سنترال بانک کسته که اونا کسته میتونه آلترناتیو سویفت نه و دیگه دیجیتال کرنسی ها که مودرو گپ شمیزنی و کسته دیسنترالایزد است که دجایزی که گو سنترال اداره و گو فاینانشل اداره مثل سنترال بانک وری چیزا شرکانه کنترل کنه بلاکس او کسته انت نود ترمنیزی تو خینش کسته ولیدیترز کسته نود گپ شمیزنه هر دیوایسی که دزنا کانکت است اونا کسته از یک نود میشه مطلب یک آلترناتیو کسته دیوایسی کسته اونا از خود خوب ولیدیترز داره که اینا که دجای یک سنترال چیزا باشه کسته بله میلیونز یا بله هزارها کسته کمپیوتر لینک است یا مثلا دیوایس ها لینک است که اونا کسته اورا هم ترانزکشنز را کسته ولیدیت منه که مطلب می ترانزکشن که موشه می ترانزکشن کسته ای کسته واقعی ولید ترانزکشن است یا نه که مطلب گو الگوریتم کسته درو مینار جور منچر که الگوریتم امی چیزا که معلومات شما درو نشون میره الگوریتمز کسته بیسیکلی میتونی خپل چیزا است دیگه تو د قراردی چطور میتونی کسته مطلب ولیدیت کنی مطلب الگوریتم ها کسته د میتونه تر بازی بده که مطلب تو درو ترانزکشن مونی یا گو چیز هولد مونی یا گو چیز موو مونه تمام از کارا کسته میتونه شونه دیگه هم خاطر کسته نه صرف ट्रांजैक्शन पर सेकंड इम्पोर्टेंट असता बल्कि सेफ्टी सिक्योरिटी असता वो चीज़ आहे की मतलब बेस्ड ऑन सेंट्रल बैंक असता वो सिक्योर असता चर की गारंटी जरूर कसता सेंट्रल बैंक में आमचं खातर तो की मतलब एगो डिजिटल युआन यूज करनी या डिजिटल यूएसडी कसता यूज करनी तो खबर है की मतलब बेकिंग अजी कसता एगो सेंट्रल बैंक कसता मने जो कसता दिल तसली लेकिन अगर तो बोले गो ब्लॉकचेन मनी बस आमचं खातर कसता तो खबर नहीं कि मतलब ये कसता चिकज ट्रस्ट वर्थी असता आमचं खातर कसता अलावे ट्रांजैक्शन ट्रस्ट वर्थीनेस कसता हम इम्पोर्टेंट है बस आमचं खातर ما میخواستم اینی چارت را کسته برایشون بایم که دمانیزی کسته چیزه کسته فاست مطلب مو ایر موگی که مطلب یک طرف مو موگه که مطلب چه قصد ترانزکشن اور موگه پر سیکند اور موگه فاستنس جو کسته فاستنس بلاکچین کسته چیزه کسته لیکن دم قابل جو کسته مو چیزارم میخوای ترستم میگه که مطمئن یک چیزی کسته چقدر سیکیور یک بلاکچین کسته چقدر سیکیور ادب سورس زیر کسته ما که در شمار میدونم کسته الف زیرو بلاک شسته شما تایتل شم کسته دمنیزی کسته میخوانی مطلب منیزی 43 43 بلاکچین کسته اینا انالیسیس کرده بس مطلب منیزی کسته فی الحال ما اینجا بینم طرف تا کسته و چیز که برای ما اینترستد است فی الحال از لحاظ سیکیورٹی کسته از لحاظ چیزه کسته تمام ٹاپ کسته بیت کوین رہی ہے لیکن بیت کوین کسته ما شمار مطلب ما اینج کسته میخوایم کسته دوباره برای سولانا بیرم تو که مطلب فی الحال می که ما در تو اونم اسپیری ترانزکشن پر سیکنड ازی 2725 است در مقابل ازی اگر مو کسته چیزه کسته مو تو منی بالمعامله چیزش پر در مقابل ازی که مو بیت کوین تو اون بیت کوین کسته 7 ट्रांजैक्शन पर सेकंड असता यानी मतलब शमो 2000 कंपेयर के नकद 7 बस शमो मगिन खो यार एक चीज की एक ब्लॉकचेन की मतलब एक स्लो असता दजाइज की मतलब 2000 ट्रांजैक्शन पर सेकंड का नेचर ये सिर्फ ऑफ द ट्रांजैक्शन पर सेकंड मन वो ओरम ट्रांजैक्शन टाइम के मतलब तो एक ट्रांजैक्शन के मुनी बरेजी की कंप्लीट होने तकरीबन 1 घंटे में लगा 16 मिनट्स हम स्लो या हम काफी टाइम कंज्यूमिंग असता دیگه
پس چرا که است بیت کوین چرا قز ویلوش زیاد است مطلب امروزنا قیمت بیت کوین که است تقریبا ما بین 38 تا 39 هزار دلار که است پر بیت کوین است. خب دیگه چیزی که است دیگه چرا از خاطر ازی که همونطور که ما گفتم که اونجی سکیوریتی امپورتنت است. بس بیت کوین که است the most secure blockchain است و استوام زیاد trusted است و چرا مقدارش کم قیمت از خاطر ازی است چرا مقدارش بسیار کم است مطلب محدود نمبر بیت کوینز اویلیبل است. دیگه همزو خاطر که است چیز است ما گفتم که مقصد از این ویدیو معنی که مطلب شما بگم که بون بیت کوین بخرین یا مطلب کریپتو کرنسی بخرین یا ونیزو اینوست که نه مقصدی از ما است که ما درو میخوان درباره بلاک چین تکنولوژی که است گفتیم خودی بلاک چین بگم و ایمپورتنس بگم که مطلب چطور همونطور که سویفت در عنوان یک ویپنایزد شده مطلب دزی دوری که ما زندگی منی دوری اکانومی است دور اقتصاد است مطلب یک ملک در دیگه ملک مطلب خلافش چطور استعمال منه برز مو اهمیت است که بچای از مو کستی خودون از مو که مطلب د اینترنت دسترسی داره د کامپیوتر دسترسی داره د سمارت فون دسترسی داره و یک کلان حصے مردم از مو کسته د مختلف ملکا کار منن و کسته پیسه د خانه ریم نه ریمیټنسز کسته برز مو بسیار اهم است که مطلب مو کسته از خود بلاک چین داشته باشه که مطلب سکیور باشه فاست باشه و اور کسته مو بتنی د دوران مجبوریه کسته استعمال کنه مو تر کی مطلب وقت کی کابل ما مطلب کم از بله ټاپک پس مور بخشش باشه لیکن ما پس بله ټاپک ما لیکن امپورټنت بگم چر کی مطلب اصل موضوع ما می بیت هم وقت که مطلب کابل که مطلب شکست خورد مطلب چیزا کد فعال کد دیگه مردم روش کردی که مطلب د بانک منافت مطلب اونا کسته پیسې گرفتن میتونسته یک دفعه افغانی سقوط کدو کسته شروع کد د مقابل ډالر کسته دیویلیو شروع شد پس آلترناتیو یې نمیشه که مثلا کسته تو اگر گوټه مگو ملک کسته سنترال بانک شي کولیپس منه یا مطلب پیسې تو کسته یا پیسې ملک درو فل در تیزی تام پر تو مطلب آلترناتیو اگر تو داره که تو از یک جای دیگه جای پیسه رای میتونی بغیر از که تو کو بانک باشه و تو خبر کی ویلیو هم زی چیز که زیاد تانه موپره د اوور تایم ویلیوش بالمور شورت ترم مطلب ولټایل است تا بال میشه لیکن لونگ ترم که است پیسه تو که است سکیور میشه در مقابل از که مثلا یک دونه بانک است که اوور تایم از صبح تا چشت ویلیوش تا از چشت تا پیشین که است تا موپره به هر حال مطلب نیچیز مطلب ضرورت است و این ایزی از خاطر ازی است که موستی بلاک چین ها که است اونایی که خبرن زیاد تمامی تقریبا خبر هستن اونایی که مطلب منه ازی فیلد هستن اونا تقریبا تمامی خبر است که اینا تمام سافت چیزا از کودز نه که است اوپن سورس است این مطلب تو ایزیلی میتونی بلاک چین جوړ کنی یا چیزا جوړ کنی یا ډیولپ کنی مطلب شاید او قز مشکل نباشه خاص طور پر اگر اونایی که टेक सेवी است اونایی که دمنه چیز است اصل مسئله اداپشن است اداپشن مطلب چه قز مردم که است او استعمال منه چه قز مردم که است او تراست منه بله ازی که است. خب به هر حال ما مقصد از ما بود که مطلب این طرف خالی ایژوکیشنال است مقصد از منی است که مطلب گور بگم چیکار کنه چیکار نکنه هر کس خودی باید فاینانشل دیسیژنز که میگیره باید خودی دیساید کنه باید خودی اینوستیگیت کنه چرا که منی ازی چیزا که است هنوز ریسکی است مطلب نالی بیت کوین مگر توکن پرایس اش که است فول بد نمونه که است تامو پرمستن که است می منی سیما که است تقریبا که است ویلوشی از 19% که است تقریبا در نظر من 19% ویلوش که است پریده دیگه همزو خاطر که است باید منیزی چیزا که ما خیال کنه. خب بهر واپس ما طرف ټاپک خو که است ما سولانه را شمار نشو دادم که مطلب نالی ما لایو که مودرو تو منی ترانزکشن که است 2600 تا 2800 است پر سکند که است در مقابل زو بیت کوین که مطلب ټاپ بلاک چین است او که است 7 چیزا که است ترانزکشن پر سکند است و کنفرمیشن تایم که است مطلب مو که کمپلیت میشه ترانزکشن تقریبا 1 घंटा است لیکن چرا اهم است چرا که ای سکیور است خاطر استیل باوجود ایزی که سلو چیز است مردم زیادتر منش که است پیسه میدن یه وقت دیگر ریریتیش است اماونت شی که اویلیبل است کم اماونت شی البته
بريزك ترانزكشن شونا سبيد كنا توخنا سران كستا بيتكوين لايتنينج النتورك كستا انتروديوس نكي وميتنا سبيد ازور كستا دمني بيلو 1 منٹ كنا يعني मतलब तो ट्रांजैक्शन के मुने मनी एक लेस देन इन मिनट कैसे वो ट्रांजैक्शन तो कंप्लीट हो शावा 10,000 कैसे 10,000 ट्रांजैक्शन पर सेकंड में तना बाशुब दिगा चीज के मतलब فیوریت از واسط و اتریوم است ما مثلا گفتم که ما پروموت نمونم چیزا دیگه کسی ایژوکیشنال است از بیت کوین که مطابق کم زیادتر است در مقابل بیت کوین اتریوم دیفرنس یعنی است که کسی ورچوال ماشین است خود حساب کنو که مثل یک کامپیوتر ورکه است کار صرف یک کریپتوکرنسی نیست بلکه یک پلتفرم است کریپتوکرنسی هم است لیکن یک پلتفرم است که مطلب تو بله ترو ازی میتونی تو خود تو کریپتوکرنسی جور کنی یا مطلب توکنز جور کنی به هر حال وہ تلاقی ٹاپک مانے میخوام بریز بور میخوام دیفرنس بگم فی الحال ماس اداپشن کستا چیزا داره بیت کوین داره ایتریوم کستا داره نه تو مطلب ترانزکشن پر سکند از کستا 25 است استیل کافی سلو در مقابل 2,500 سالانه کستا که متوقع کنی 2,400 یا 2,600 500 تندرا کستا داره و دمانیش کستا موف کدم مور واپس مای 2,500 چیز 25 بسیار کمه و تایم شیم کسته که میگیره تقریبا 6 منٹ میگیره و ترانزکشن فیس یه ازیم کسته کافی مهنگا است دیپند بعض اوقات که مطلب رش آور است ترانزکشن فیس ازیم میدانه تا $100 کسته 150 200 मतलब डिपेंड है देखिए बाज़ औक़ात की मतलब रश नहीं है बोले ट्रांजेक्शन लो है मतलब फीस हम लोग कैसे लो मशा खो इनाल कैसे इनाल दरो नीम साल कैसे मगर इथेरियम चूर दरो में खाई कैसे बाहर की मतलब अपग्रेड ना वाऊ में तो ना मने tens of thousand बोर बाज़ इनाम मगर कि था 1 लाख ट्रांजेक्शन पर सेकंड कैसे वो में तो ना करना वो एक अपग्रेड है इसका की मतलब दमजी समारी याद जी फाल कैसे माते नहीं इसका मुताबिक खबर यानी कई माया दो मुकाबले जो खूब बहर हाल ये दूधना ठाप अस्ता كيستا ماش مون شو دادم بس مقابل شي لايت كوين هم استا بیت کوین کیش هم استا مطلب شما درون میگن که مطلب اماونت کستا سپید اماونت زیاد میشه لیکن تهانوز رکستا دمنی امزی 700 والا است بس خب به هر حال شما خودون شو کستا خانده میتون ما خالی شما میخوایم بگم که فاستست که مطلب نادرو مایره که مطلب نادرو نالی چند نادرو نشو میده که از بله ست که است بالتر مورم سلام پر کاردانو است که فیلال ده حالت دیولپمنت است درو که است پورا چیزا که است مطلب یک خوب मतलब प्रोजेक्ट است लेकिन دیگه فی الحال تبالی मतलब خود تر پروف نتانیست लेकिन 2.5 ست ट्रांजिशन पर सेकंड और टाइम शिकस्त 10 मिनट्स बस इन अदर फ्यूचर मुगा मोर डेवलपमेंट काफी स्पीड मोर बहरहाल मो स्पीड शनम का इस्तेमाल डोज कॉइन है कि मर्दवाजियात चीज़ा ना तो मतलब 33 चीज़ा कैसा पर सेकंड दिगा मो कैसा तो 5 मिनट स्टार जरा मुझे कि मतलब ना मने 5 मिनट कैसा कंप्लीट ना तो ना टाइम से ज़्यादा मिला 6 मिनट 10 मिनट 20 मिनट 10 मिनट मतलब कैसा उन्हें कि कम शॉर्ट टर्म में मतलब कैसा 5 मिनट्स वाला ब्लॉकचेन जम असता फर्म साल कैसा यानी कैसा 2000 कैसा ट्रांजैक्शन पर सेकंड मने 5 मिनट कैसा युकस मतलब मा ज़्यादा बरेज़ी ये वाला सेक्शन है कैसा मा ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं मने देखिए इन्हीं सब मिनट मतलब अंडर मिनट की उनाई की ब्लॉकचेन आई की ट्रांजैक्शन मने जो कैसा रिपल है कि फिलहाल मतलब सिक्योरिटी मतलब केस अजीद मने सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज अमेरिका अस्ता खो बहरहाल कम काफ़ी स्पीड है तो यकुनी मज़ार ट्रांजैक्शन पर सेकंड दर वो मने ट्रांजैक्शन की कंप्लीट मुशब्बा 4 सेकंड मुशब ट्रांजैक्शन की कंफर्मेशन या वैलिडेशन की मुशा कि मतलब द मने 4 सेकंड मतलब स्पीड मुशा लेकिन बस खतरे चीज़ा मस्ता ना मस्ता खतरे मतलब रिस्क सिक्योरिटी शा मस्ता मने जो कस्ता मुझे तो मतलब रिपल कस्ता काफ़ी स्पीड बजोना ईओस अस्ता स्टेलर अस्ता कि मतलब 1000 ट्रांजैक्शन व मने 4 सेकंड मुना कंप्लीट के मुना ट्रांजैक्शन टाइम की मतलब वो कंप्लीट मुना दिया दम इन मतलब अगर तू तरफ था माई बस मो कस्ता दोनेश एल्गोरिथम कस्ता मोमिंग करनी बजेन सुलाना कस्ता लास्ट शी इन अदर उन शो मो मतलब इन जी लाइव सुलाना के मतलब मो शो दे कुफ्ती दो दिन आंसर मार्क दरो में गन 2008 से 2040 से हमसन 2004 से या 2005 से
ترانزکشن پر سکند دیپند دیگر سکند درو چنج میشه متک ما درو تونو کس درو منیش کس چنج میشه اینجا نامو up to این میتونه تا 29000 ترانزکشن پر سکند رم کنه و تایم از که مطلب کمپلیت شنو کس 2.5 چیزا کس پر سکند است خب موبایل خود چه لایف شی کس مو تو کنه این چی کس درو موگه نه وای خو نموگه مطلب ترانزکشن چی زود کس کمپلیت میشه بهرحال او چیز که مطلب ما گفتنی بودم این بود که دوباره کست ما میخوایم یک سمریش بدم که دور دراز میشه ما از یک تاپیک دیگه تاپیک توپ کردم میتونه کست بازیا کست امول گفته از رو کست سری نخس پیش بور سر نخ گفته باشم خاطر ما یک سمریش مون سمری است که موده گوته دو ترم شه که مطلب اینترنت کست سپید زیاد شده مورا و اینترنت زیادتر مردم ها کسته دبله اینترنت کسته لینک میشه و دیوایس ها کسته کافی سپید میشه بهتر میشه یعنی مطلب سیل فون ها که مطلب هر روز که تیر میشه اونا کسته قدور میشه که سری کمپیوتر ها کسته زیادتر میشه یعنی مطلب منیزو چی قز میموری که مطلب سیف که میشه इंटरनल मेमोरी शिकस्त याल रंगे मतलब सेल फोन असते की मतलब बराबर लैपटॉप कस्ते इंटरनल मेमोरी कस्ते दर वामो तरीके से कि मतलब चिकस फास्ट प्रोसेस من प्रोसेसर आइश कस्ते वो कस्ता कदरम शा की रंगे चीज़ा वर रंगे लैपटॉप आवरी चीज़ा हमसे बेसिकली कंप्यूटर तो दिसती आदम आमाय از کیمره شما بگیری سپیس شی بگیری پروسسینگ تایم شکسته بگیری تقریبا تمامیز نکسته هر چیز کوالیتی شکسته کافی زیاد میشه و اینترنت در تقریبا درو مور مردم کسته هر سال لینک شده مورا و اسپید اینترنت کسته بهتر میشه دیگه مزو خاطر کسته زیادتر مردم قدیگ دیگه خو لینک میشه و لینک از نکسته فاست میشه پروسس ها کسته تیز میشه و سافتویر کسته بهتر میشه و कोडिंग के साथ ज़्यादातर नॉन कोडिंग में दराव कि मतलब तो दराव वो चीज़ को टेक्नोलॉजी के दराव जो नहीं ज़्यादातर कोड न मिखाया या कि मस्तान लो कोड अस्ते या नॉन कोड अस्ते या कि ओपन सोर्स अस्ते कोड अस्ते कि अवेलेबल टेक्नोलॉजी का ऑलरेडी जो अस्ते कम एफर्ट के में तना असल वो चीज़ की मतलब इम्पोर्टेंट वो एडॉप्शन अस्ते एडॉप्शन मतलब चिकज़ नफर हो रहा इस्तेमाल मने चीज़ के अस्ते वैल्यू जो के अस्ते यानी मुझे चाहिए कि वो सोशल चीज़ असते नेटवर्क्स असते या फिर मिसाल सोशल मीडिया असते या कि कैसे में तना रंगीन ज़ियोरी डिजिटल करेंसियाँ असते लेकिन अहमियत डिजिटल करेंसी में खास तुम अमीर कस्त बरेश मो बुगम की अहमियत जी कस्त चीज़ असता मो कस्त दो चीज़ दरे एक सेंट्रलाइज्ड एक डिसेंट्रलाइज्ड असता सेंट्रलाइज्ड उकस अहमियत दरे की मुल्का कस्त और वेपनाइज्ड उन्हें द खिलाफी इकानमी एक दिए खो इस्तेमाल बने यानी मतलब दजाइजी की बोर जंग कर डायरेक्ट कस्त कोशिश ने इकानमी हर्ट कर वक्त की इकानमी एक वक्त के एक मुल्क कस्त की पैसा न दश्त बजून न में तना न टेक्नोलॉजी बिल्ड करना न में तना की सर्विसेज भी दमर और कस्ता खुद बखुद कस्ता पसमान मुमना चर की दुनिया कस स्पीड में आज लिहाज हर चीज़ टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन कस फास्ट कस स्पीड अस्ते इकानमी कस तेज मूव मुना कि हर मुल्क की मतलब पैसे न दश्तवाशा कि ह्यूमन कैपिटल को डेवलप करना या टेक्नोलॉजी वाला इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड करना वो बिस्यार द तेजी पसमान मुशा चल के दिगा मुल्का काफ़ी स्पीड उनार कस्ता पेश मो एक मुल्क की रोस्ता कदवर अस्ता जोर बर रंगे रशिया और एक फाइनेंशियली काफ़ी कमज़ोर शना दाइंदा साल बेशक कदमजी मुल्क कदमजी चीज़ें को काफ़ी कस्ता दिगा दुनिया कस्ता मेतना पस शुनेनी बाज़ मुल्काई काफ़ी साइज रेज़ा मर्दमाश रेज़ा चीज़ें रेज़ा चर के इकोनॉमिकली पावरफुल चर के टेक्नोलॉजिकली कस्ता पावरफुल मेतन एक फुल कट्टा मुल्क कस्ता चप्पा करने आता ही पाए कस्ता करने या और कस्ता मजबूर करना चीज़ें कर दिगमज़ो खातिर बरई आज मो मर्दुम कस्ता मा चर के मा दाज़रगी व ऑडियंस अज़म कस्ता हाज़िर है व मकसद अज़म कस्ता एजुकेशनल बरे कौमाय मस्ता दिगमज़ो खातिर मो मर्दुम की द पूरे दुनिया थित शुदे व मो की ज़्यादातर पैसे मो कस्ता इकोनॉमीज़ मो बेस्ड ऑन रेमिटेंसेस अस्ते यानी पैसा दखान रही ने एक शिकार न दिगेश रही ना इकोनॉमीज़ मो बेस्ड ऑन रेमिटेंसेस अस्ता मो फुल अर्जेंट
چیزا داره کی ضرورت داره کی بله بلاک چین ټیکنالوژي کسته کار کنی بله ډیسنټرلایزد کار کنی ډیسنټرلایزد ټیکنالوژي از خاطر از امپورټنت چر کی مو سنټرلایزد اداره نه درې مثلا مو حکومت نه درې سنټرل بانک نه درې جو چیزا کسته انستیټیوشنز مو بوري پس مو میتنی الټرنیټیو زو بله ډیسنټرلایزد ټیکنالوژي کسته فوکس کنی بس ما تر گفتم کی مطلب امپورټنس از یہ است کی اوپن سورس خب این مثلا این یک دونه وبسایت دیگه ما تو این یک وبسایت کسته ایره والت شی میتونم چیزا کنم جور کنم بخرم سودا کنی والت اداپت کنی اینتراکت کنی قضیه میر مود تو خنش تو درم که داکومنتیشن خودم زیر بخان تو میتونی مریضی سی کامنتیش جورشنی خود تو میتونی تو پارت دیولپرز کسته جورشنی پارت نتورک جورشنی پارت ولیدیتر جورشنی پارت کمیونیتیش جورشنی خود تو میتونی گوچس جور کنی بلیزی بلاک چین کسته بنختی گو سرویسی گوچس کسته تو تقریبا کسته individuals را کسته درو گپش میزنن institutions هم بنیزی پاش من دخته ایز تو ایز individual ایز capacity یک individual هم کسته می قضاسته که متمنی تمام هم زی چیزایی کسته شامل شنه دیگه همزو خاطر کسته در نظر از مگر ما میسیج خمی قضر رسنده باشم که फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी بسیار इम्पोर्टेंट है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का بسیار इम्पोर्टेंट डिसेंट्रलाइज्ड टेक्नोलॉजी بسیار इम्पोर्टेंट है वेब 3 بسیار इम्पोर्टेंट है तमी के मामिनार तमाश को तमाश तकरीबन नाम यकी चीज़ है دیگه همزو خاطر و بچه ازمو و دخترو که اونا طرف کمپیوटर است در نظر از یا که مطلب طرف اکنامیکس است یا طرف فاینانشل टेक्नोलॉजी है या حتی که طرف एजुकेशन या طرف गो फील्ड دیگه است اونا که است طرف डिसेंट्रलाइज्ड टेक्नोलॉजी که است توجه بیدن که است یک امپورتنت فیلد است هم برای خودمون چه از اندیویژوال که است هم برای قومش که است مزرد برای منی از فیلد که است که بای پیش کنی و یک است یک بهترین طریقه صرف کده است. تشکر.